برای آزادی. با درود به بینندگان خوب تلویزیون پارس، عسل پهلوان هستم و دقایق رو با شما بینندگان خوب تلویزیون خواهم بود. امیدوارم در هر کجای دنیا که هستید سلامت باشید و پایدار. بینندگان عزیز، در طی این چند روزی که در واقع گرد همایی جمهوری خواهان بود، حالا برنامه های مفصلی بود، سخنرانی های مفصلی بود، ولی من دوست داشتم یک چیزی رو بهش اشاره کنم که نیکی هیلی یکی از کسانی بود که خودش رو کاندید کرده بود برای ریاست جمهوری و بعد کنار کشید و حالا در واقع طرفدار آقای ترامپ. یه سخنرانی کرده بود دیروز در این گرد همایی و نکته‌ای رو بهش اشاره کرده بود که دوست داشتم این نکته رو بهش بپردازم، که جمهوری اسلامی مسئول مشکلات خاورمیانه است و این حرفی بود که تمام اپوزیسیون در طی این سالها بارها بارها زدن. شاهزاده رضا پهلوی اشاره هر دفعه در هر اوکازیونی به این اشاره کردن به این مسئله. در واقع نیکی هیلی سفیر سابق ایالات متحده در سازمان ملل هم نیز بوده. امیدوارم که حالا باور داشته باشند به این حرف که مشکلات خاورمیانه رو زیر سر جمهوری اسلامی و همین آخوندهای حاکم بر ایران هستش. و در یک در همین گفتگوش اشاره کرده بود که دیکتاتوری هایی که در ایران شعار مرگ بر آمریکا سر می دهند، حامیان مالی و تأمین کنندگان حماس و حزب الله هستند. این هم نکته بسیار مهمی بود که بهش اشاره شده در این سخنرانی خانم نیکی هیلی که خیلی به نظر من مهم بوده. و همینطور اشاره کرده که وقتی جو بایدن رئیس جمهور شد، تحریم های جمهوری اسلامی را برداشت و به آنها التماس کرد که با توافق هسته‌ای برگردند. این تغییر روی کرد باعث تقویم رژیم جمهوری اسلامی و تشدید مشکلات منطقه شده است. و یک نکته دیگری که بهش اشاره کردن در مورد جنگ و این نکاتی بسیار مهمی بود که بهش اشاره شد در این سخنرانی خانم نیکی هیلی که همونطور که گفتم یکی از کاندیداهای ریاست جمهوری بود که خودش رو کنار کشید و در الان در کمپ آقای ترامپ به سر میبره. حالا در این هفته ها، در این چند روزه من میبینم که خیلی دوست دارن بعضی از ایرانی ها حتی برای تخریب آقای ترامپ و اینکه این نمایش بوده و یک چیزی که فیلمشه، یک چیزی که واقعیت داره رو دیگه نمیشه بگیم آقا نه این الکی بوده، کچاپ بوده. اصلا یه چیزایی بعضی موقع من میگم من در حیرتم، یعنی در حیرت این میمونم که چطور میتونیم این صحبت ها رو داشته باشیم و بکنیم. یه واقعیت، یه فیلم، یه مدرک، یک واقعیت فکت دیگه. شما اینو نمیتونی که حالا طرفدار باشی و طرفدار نباشی، من کاری به این موضوع ندارم، ولی نمیتونی بیای بگی همچین چیزایی رو. و بر من جالبه چقدر سطحی دیدن در این روزهایی که همونطور که در دوشنبه هم اشاره کردم عاشورا بوده. در امسال تاسوعا عاشورا واقعا یک حال و هوای دیگه‌ای برای خودش داشته. خب از خون جوانان وطن رو در دوشنبه نشون دادم. خیلی جاها جوونا اومدن و این آهنگ رو به یاد جوانان، به یاد کشته شدگان چه آبان چه خیزش زن زندگی آزادی، این رو خوندن. ولی یک ویدیویی بود که چندی پیش هم، یعنی همین دو سه روزه منتشر شده، که از خود اکانت یکی از جمهوری های از همین خود اسلامی ها اومده بیرون. در کرج سینه زنی در خیابان بوده برای عاشورا تاسورا، برای امام حسین. روز روزونش در زمان شاه فقید، به احترام شما مسجد میرفتی، به احترامش روسری میداختی سرت، یا به سینه زنی میدی به احترام
این مراسم یه روسری مینداختن سرشون. اب زمان شاه هم نیا کنی اینطوری بوده و هیچ وقت این نبوده که شما مثلا مسجدی تو ایران بری، چه در زمان شاه فقید، که شما مثلا روسری سرت نندازی. این احترام بوده. شما مثل اینجا که کنیسا میرن، کلیمیامون میرن یا چیز میندازن رو سرشون، یا اون کلاش رو میندازن، یا مسیحا بعضی موقع خداشون یک تورایی میندازن سرت، چون حتی مثلا شما میرید تو کلیسا اجازه نداری کلا سرت باشه. یه چیزایی رو به احترام اون مکان مذهبی اجرا میکنن. اینا رو گفتم. توی کرج نمایش رو برات دارم میگم. یه عده دختر بیهجاب، یه دفعه میبینین 10 تا دختر بیهجاب وسط این سینه زنی امام حسین اومدن بدون روسری. آزادی مده دیگه، آزادی، چون در این سطح میبینینش روسریشون رو برداشتن و دارن سینه میزنن، زنجیر میزنن. حالا من نمیخواستم نشون بدم چون من بهش اعتقاد ندارم و من فکر میکنم این نمایشی بیش نیست، نمایشی که دارن پخش میکنن و بگن که در ایران آزادی از لحاظ حجاب هست. آزادی فقط حجاب نیست، من این رو بارها گفتم. و کاری که خانواده های دادخواه در این چند روز انجام دادن رو بخوان بپوشونن و بگن نه بابا ایران مثلا اینطوری میتونن بیان بیرون و اینا، چون در این امسال بیش از هر سال دیگری، چون درست افتاده در زمانی که بچه ها کشته شدن و بارها گفتن محرم ما همین جاست، همین ایرانه، ایرانی که بچه های ما رو کشته. و امروز خانواده های دادخواه شانه به شانه همدیگر دارن پیش میرن و در این دوران محرم و عاشورا تاسوعا بیش از همیشه دارن صدای خودشون رو دوست دارن به جهانیان برسونن که جمهوری اسلامی قاتله و ولایتش باطله. محرم همینجاست. بچه من کشتین، به نامردی هم نامردی کشید. اینا همونایی که اگه زمان امام حسین بودن همون کاری که میکردن با امام حسین به یزید معافیت کردن، فقط مثل سگ بال میزن شعار میدن. حیدر حیدر کنان به من چیه من شدید کردن، من به چشم خودم دیدم بچم، خدا رو بچه من از باشتونم. بله، عاشورا همینجاست. نگوشته رو دیدم از آقای محسود علیزاده که خودش هم جزو کسانی بوده که ضربه خورده و شکنجه شده. در همین متن نوشته ای رو در مورد امیر جوادی فر نوشته. او نوشته: سلام بر لبهای تشنه حسین. در تیتر اینجاست: به یاد مظلومیت و لبهای تشنه امیر جوادی فر. این متن برای شماهایی می نویسم که امروز روز عاشورا را می خواهید برای حسین و یارانش حسابی اشک بریزید، سینه و زنجیر بزنید و وقتی هم در گرما شدید ظهر تابستان آب می نوشید، سلام بر لبهای تشنه حسین می گویید. رژیم سرکوبگر جمهوری اسلامی با دستگاه تبلیغات اسلامی از بچگی در گوش من خوانده است که در صحرای کربلا حسین و یارانش تشنه لب و مظلوم از دنیا رفتند، ولی من با چشمانم 15 سال پیش صحرای کربلا را دیدم. صحرایی نه در عراق بلکه در خود ایران، تهران، بازداشتگاهی به نام کهریزک، صحرایی که در ظهر تابستان و گرمای بالای 40 درجه آب برای نوشیدن هم نبود و اگر هم آبی بود، آب چاهی بود که بوی فاضلاب می داد و تصفیه نشده بود. مظلوم امیر جوادی فر قبل از ورودش در صحرای کربلا کهریزک توسط یزیدیان زمانه تا مردم مرگ شکنجه و زخمی شده بود، تا حد مرگ ببخشید شکنجه و زخمی شده بود، فک گردن، بینی، دماغ و قفسه سینه‌اش شکسته و خرد شده بود و بینایی یکی از چشمانش رو هم از دست داده بود، در روز آخر
صحرای کربلا، بازداشتگاه کهریزک توسط یزید زمانه سرهنگ کیمیجانی به جرم اینکه در زیر سایه نشسته بود و در زیر آفتاب سوزان نبود، مورد ضرب و شتم شدید قرار گرفت و در آخرین لحظه های زندگیش لبهایش از شدت تشنگی خشک شده بود. امیر جوادیفر قبل از اینکه از این دنیا مظلومانه پر بکشد و به سوی مادرش که سالهای پیش بر اثر مریضی سرطان درگذشته بود پرواز کند، در حسرت فقط یک قطره آب هر چقدر به یزیدیان زمانه التماس کرد به او آب ندادند و متاسفانه جان باخت. امیر جوادیفر، جوانی که به دست دژخیمان رژیم جمهوری اسلامی کشته شد، امروز میبینیم که جوانان ما به یاد کشته شدگان راه آزادی ایران همچون امیر جوادیفر و امیر جوادیفرها فریاد میزنند، نه به جمهوری اسلامی. جوانی که یاد عزیز دیگری رو میکنه، خدا نور، یادتونه خدا نورو؟ این جوان امروز در مقابل عزاداری حسین خودش رو همچون خدا نور میبنده و یاد او رو گرامی میداره. با هم نگاه کنیم. امروز عاشورای 1403 به یاد شهید خدا نور. استوری دیگری که مادر دنیا فرهادی، این دانشجوی معمار دانشگاه اهواز که به دست دژخیمان رژیم جمهوری اسلامی کشته شده بود، منتشر کرده که در واقع در ایزه بر سر مزار او رفتند و یاد او رو گرامی دانستند. با هم نگاه میکنیم. دیدار دو خانواده در این روزها بر سر مزار عزیزانشون. همونطور که گفتم، امروز خانواده های دادخواه، چه آبان باشه، چه خرداد باشه و چه سال پیش 1401، امروز همه در کنار هم قرار گرفتن. میبینیم دو خانواده، خانواده جواد حیدری و جواد بابایی، امروز در کنار هم هستند. کشته شدگان آبان 98 و همینطور 1401. فاطمه حیدری نوشت: برادران شجاع من، خون شما، داغ شما تا ابد برای ما زنده می ماند. زندگی و کشته شدن شما در تاریخ ایران نماد آزادی و آزادگی است. شجاعت، ایستادگی و خون شماست که رهایی بخش مردم ایران خواهد بود. درود به این خانواده های دادخواه و بدانند که نمی بخشیم و نه فراموش می کنیم. همونطور که جوانان ما در تهران بر سر اون بنرهای عزاداری امام حسین یاد جوانان رو گرامی می داشتن. شما حیدر حیدر کنم، بچه های ما رو کشتید، الان هم دارید برای تازه هاش رو عزاداری می کنید. دوشنبه 25 تیر تهران. جوانان ما سکوت نکردند، جوانان ما خاموش نشدند. فکر نکنید اون جوانایی که اومدن در تمام این عزاداری ها از خون جوانان وطن لاله دمیده رو سر دادند و خوندن و
و یا جوانانی که امروز بر سر مزار عزیزان میرند و عزاداری رو بر سر جوانانی که مظلومانه کشته شدند. سیاوش محمودی هم جزو اونهاست. جمهوری اسلامی باید بداند که مردم ما سکوت نخواهند کرد. هرگز فراموش نخواهند کرد که چقدر جوانان ما رو در طی این سالها خرداد 78، 88، 98 و 1401 کشتید و همینطور تیرباران رو اعدام کردید. نه به جمهوری اسلامی نمی بخشیم و نه فراموش میکنیم مادرم. به نام خداوند اعدام قبل از ازان، خداوند باران تیر از زمین و زمان، خداوند آغوش سرد از نفس های یخ، خداوند بخشنده خون به رنگین کمان. قسم به خاک این وطن، به غنچه های در کفن، تقابل تفنگ و تنگلای و گلنگ دنگلوله های در بدن، که آه مادران ما، که موی دختران ما تناب دار می شود به دور گرد. بینندگان عزیز، کارگران ما هم امروز با شعارهاشون، با اینکه صحبت اینکه دیگر نمی توانند زیر بار ستم زندگی کنند و امروز شعار کارگران عوض شده و با هم هم صدا می‌خوانند زیر بار ستم نمی‌کنیم زندگی، جان فدا می‌کنیم در راه آزادگی، ننگ بر این زندگی. شوش بازنشستگان عزیز ما این شعار رو با هم می‌خوانند. می‌کنیم زندگی زیر بار ستم، نمی‌کنیم زندگی، جان فدا می کنید در راه آزادگی، جان فدا می کنید در راه آزادگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی، زیر بار ستم نمی کنید زندگی، زیر بار ستم نمی کنید زندگی، جان فدا می کنید در راه آزادگی، جان فدا می کنید در راه آزادگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی، ننگ بر این زندگی. در تهران هموطنان ما با هم فریاد می زنند زن و مرد برابرند، متحد و دلاورند، متحد و دلاورند. زن و مرد برابرند، متحد و دلاورند، زن و مرد برابرند، متحد و دلاورند، زن و مرد برابرند، متحد و دلاورند. ظلم و ستم در اینجا مضاعف به زن ها، ظلم و ستم در اینجا مضاعف به زن ها. و یا در اصفهان فریاد میزنن ایرانی داد بزن، حق تو فریاد بزن. حسین حسین شعارشون، دروغ و دزدی کارشون. حق تو فریاد بزن ایرانی، وای سنتی آدشین، حق تو فریاد بزن. حسین حسین شعارشون، دروغ و دزدی کارشون. حسین حسین و همینطور کارگران ما با هم و هم صدا از شریفه محمدی یاد می کنند و فریاد می زنند شریفه محمدی آزاد باید گردد. معلم زندانی آزاد باید گردد، معلم زندانی آزاد باید گردد، کارگر زندانی آزاد.
بله، ایرانی که در همین امروز اعلام کردن که شرکت ماموت 2000 تن از کارگران خودش رو اخراج کرده و حالا باید ببینیم که این کارخانه در کرج هستش و فکر کنید 2000 خانواده امروز واقعا بیکار شدن و شرایط سختی رو اضافه کرده بر اون چه که کارگران ما داره. محیط و جامعه ما امروز در شرایط بسیار سختیه. وقتی که در اول مرداد بلیت قطارها در واقع چندین برابر میشه و در واقع 30% به قیمت بلیت های قطارها از اول مرداد اضافه میشه. حالا چون تو تعطیلات هستش، کسانی که نمیتونن هواپیما سوار شن میخواستن قطار سوار شن، اینم مشکل دارن. با مجله فردوسی امروز برنامه امروز رو به پایان میرسونم. همینطور که رو جلد رو مشاهده میکنید، شریفه محمدی و دیگر نسیم و دیگر عزیزانی که در معرض حکم بقی قرار دارن و اعدام، این اقدامی است که جمهوری اسلامی اخیراً میخواد جامعه ما رو بترساند. با تشکر از شما بینندگان عزیز که این دقایق رو با من و همراه من بودید، همینطور تشکر دارم از آقای امیر شورتی عزیز در اتاق فرمان. تا برنامه دیگر، ساعت دیگر، همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ می‌سپارم. یادتون باشه قدر همدیگر رو بدونید. خدا نگهدار.